به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا و بسیار کاربردی شروع میکنم. کتاب کارخانه محتوا، از جذب مخاطب تا رشد کسب و کار. نویسنده جو پولیسی، مترجم شایان تقی‌نژاد و نشر آموخته در تهران این کتاب رو در سال 1401 چاپ کرده. موضوع این کتاب در مورد بازاریابی دیجیتال و دیجیتال مارکتینگ هستش. این کتاب بسیار زیبا و کاربردیه. امیدوارم از این خلاصه کوتاهی که من برای شما میخونم خوشتون بیاد و این کتاب رو تهیه کنید و تا انتها بخونید. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو با همدیگه کشفش کنیم. معمولاً برای شروع یک کسب و کار فشار زیادی روی آدم هست، چون باید بگردی و یک محصول پیدا کنی که شانس موفقیت زیادی داشته باشه. اما خودت هم خوب میدونی که احتمال شکست اتفاقاً بیشتره. حالا اگر بفهمید که قرار نیست از اول حتما یک محصول داشته باشین چی؟ خیالتون راحت میشه؟ با من همراه باشید تا ببینیم که آقای پولیسی در این کتاب چی برای ما آورده. آقای جو پولیسی توی کتاب کارخانه محتوا دقیقاً در همین مورد صحبت میکنه و بهمون میگه که واقعاً نیاز نیست از ابتدا یه محصول خاص و سوپر موفق بسازیم. اصلاً این نوع نگاه ما اشتباه است. شاید این حرف اول عجیب باشه و پیش خودتون بگید مگه بدون محصول هم میشه کسب و کار شروع کرد؟ بله، کافیه به جای اینکه اول به فکر ساختن محصول خودتون باشید، سراغ این برید که برای خودتون رسانه بسازید و مخاطب خودتون رو جذب کنید. بعد که این رسانه رشد کرد، کلی مخاطب دارید که میتونید با توجه به نیازهاشون محصول بسازید. توی این خلاصه کتاب بهتون دقیقاً میگیم که چطور میتونید این کار رو انجام بدید. به علاوه در مورد این هم حرف میزنیم که چجوری آقای اندی اشتایدر تونست علاقه خودش به پرورش مرغ و خروس رو تبدیل به یک فرصت بزرگ کارآفرینی بکنه. چجوری متیو پاتریک مهارت بازیگری رو با عشقش به ریاضیات و بازی‌ها ترکیب کرد تا بتونه محتواهای عالی برای چنل یوتیوبش درست کنه. و در آخر اینکه چجوری از همون ابتدای کار میتونید از محتوای خودتون درآمد کسب کنید. حالا اگر موافقید با من همراه باشید. بازاریابی محتوا نسبت به تبلیغات سنتی بسیار مؤثرتر میتونه مخاطب رو جذب کنه. اگر محصولی دارید که دوست دارید با دنیا به اشتراک بگذارید و تأثیری بگذارید، باید بلد باشید خریدارهای این محصول رو پیدا و جذب کنید. در حال حاضر رویکرد آدم‌ها به بازاریابی عمدتاً سنتی هست و بیشتر از همه چیز روی تبلیغات تمرکز داره. مشکل این نگاه سنتی توی این دور زمونه چیه؟ اینکه انسان امروزی زیر آوار یک حجم انبوهی از تبلیغات قرار گرفته. در نتیجه توجه کمتری به این تبلیغات میکنه و حوصله‌شون رو نداره. تبلیغات توی دنیای امروز آنقدر زیاد شده که باعث شده تبلیغ شما به سختی شانس متمایز شدن داشته باشه و بتونه تاثیرگذار باشه. حالا اگه تبلیغات اون تأثیر قبلیش رو نداره، برای جذب آدم‌ها باید چه کار کرد؟ جواب ساده است. مخاطب‌ها و مشتری‌های امروزی جذب محتوای خلاقانه میشن، نه تبلیغات. برای بررسی این دیدگاه بیایید با هم دو تا از تحقیقات مهم در این زمینه رو بررسی کنیم. شورای محتوا یا کانتنت کانسیل یک سازمان جهانیه که بر بازاریابی محتوا متمرکزه. مطالعات اونا نشون میده 61% مردم بیشتر تمایل دارن محصولات شرکتی رو بخرن که برای قشر خاصی از مخاطبها محتوا تولید میکنه. این آمار رو مرکز بازاریابی کانتنت پلاس تایید کرده. تحقیقات اونها هم نشان میده که 70% از مصرف کنندگان ترجیح میدن با یک شرکت از طریق مقالات و محتوا آشنا بشن تا تبلیغات.
این گذر از تبلیغاتی که تا الان میشناختیم به تولید محتوای خلاقانه تغییر بزرگی نسبت به شیوه‌های بازاریابی سنتی به حساب میاد و یه جورایی شیوه مدرن تبلیغاته. اشتباه متوجه نشید. تولید محتوا تبلیغات نیست، اما خیلی زیرپوستی تبلیغات رو هم در دل خودش جای میده و این در واقع خبر خوبی برای صاحبان کسب و کارهای کوچک و استارتاپ ها هست. قبلا اگه یک شرکت میخواست به میلیون ها نفر دسترسی پیدا کنه، باید یک کمپین تبلیغاتی پرهزینه راه اندازی میکرد. اما الان حتی کوچکترین شرکت ها هم به فناوری و پلتفرم های مورد نیاز برای تولید و استفاده از محتوا دسترسی دارند که همین هم امکان داشتن پایگاهی بزرگ از مشتری های ثابت و وفادار رو براشون ایجاد میکنه و این خودش مزیت بزرگیه. مزیت دیگه ساختن رسانه یا تولید محتوا اینه که به شما فرصتی رو میده که با درک بهتر نیازهای مشتریان مزیت رقابتی کسب کنید و بتونید نسبت به رقباتون دست بالاتر رو داشته باشید. حالا چجوری این اتفاق میفته؟ برخلاف تبلیغات سنتی، با استفاده از رسانه میتونید خیلی سریع بفهمید مشتریان بالقوه شما با چه محتوایی ارتباط برقرار میکنن و ازشون فیدبک بگیرید. مثلا با خوندن نظراتی که میگذارن میشه متوجه این موارد شد. شما حتی میتونید این کار رو در مرحله تولید محصول خودتون هم انجام بدید. با تمرکز روی محتوایی که برای مخاطبتون جذابیت بیشتری داره، موقع عرضه محصولتون هم اطمینان بیشتری به موفقیتش دارید. زمانی که نقطه مطلوب خودتون رو کشف کردید، میتونید جامعه هدفتون رو پیدا کنید. قبل از اینکه شروع به تولید محتوا کنید، باید مشخص کنید که موضوع کلی محتواتون چیه. برای این کار لازمه که نقطه مطلوب خودتون رو پیدا کنید. حالا این نقطه مطلوبی که راجبش حرف میزنید چی هست؟ اصلاً ترکیبی هست از چیزی که درش مهارت خاصی دارید یا دانشش رو دارید یا با چیزی که بهش علاقه دارید. اینجا علاقه و اشتیاق شما خیلی مهمه. اگه دارید کسب و کار خودتون رو راه اندازی میکنید، باید آماده باشید که برای مدت طولانی بهش متعهد باشید. حالا اگه واقعاً به اون کار علاقه‌مند باشین، این پروسه آسان‌تر میشه. برای کشف نقطه مطلوب خودتون 2 تا لیست آماده کنید. اول همه چیزهایی رو که در موردشون دانشی دارید و بعد همه چیزهایی رو که درشون مهارت دارید فهرست کنید. در آخر هم در نظر بگیرید که به چه چیزایی علاقه‌مندید و چه چیزایی به شما انگیزه میدن. این موارد میتونن هر چیزی باشن، از پختن غذاهای خوشمزه گرفته تا کمک به دیگران. آقای اندی اشنایدر که قبل‌تر راجع بهش حرف زدیم، همیشه عاشق آموزش دادن بود و مهارت منحصر به فردش هم پرورش مرغ تو حیات پشتیش بود. حالا شاید با خودتون بگین این که مهارت مهمی نیست. اشنایدر هم همین فکر رو میکرد تا اینکه خیلی زود فهمید آدمای دیگه‌ای هم علاقه‌مند به پرورش مرغ‌های خودشون هستن و مرتباً ازش اطلاعات میخواستن و سوال میپرسیدن. اشنایدر هم فرصت را غنیمت شمرد و شروع کرد به آموزش مرغداری تو حیات پشتیش. نتیجه چی شد؟ 5 سال بعد یک برنامه رادیویی، یک مجله و یک کتاب داشت. الان اون همه جای ایالات متحده رو سفر میکنه و کارگاه‌های آموزشی برگزار و به بقیه هم کمک میکنه. اشنایدر نقطه مطلوبش رو با ترکیب دانش خودش در مورد مرغ‌ها و اشتیاقش به تدریس پیدا کرد. دقیقاً طبق همون فرمولی که راجبش صحبت کردیم، ولی اون مخاطب خاص خودش رو هم پیدا کرد. پیدا کردن مخاطبای خودتون بخش مهمی از راه اندازی یک کسب و کاره. اگر میخواید محتوای درست و حسابی تولید کنید، باید بدونید مخاطبتون کیه. موقع شروع کار بهتر سعی کنید فقط روی یک دسته از مخاطبتون تمرکز کنید و بعداً درگیر سایر مخاطبهاتون بشید. مثلا اندی اشنایدر میتونه سعی کنه با دانش آموزا یا کشاورزای آماتور ارتباط برقرار کنه،
اما زیرکانه روی آدمای شبیه به خودش تمرکز کرد. آدمایی که دوست دارن تو خونه‌شون مرغ پرورش بدن. موفقیت این آدم باعث شد حتی نام مستعار خودش هم داشته باشه، محرم راز مرغ‌ها. با محتوای خاص و متمرکز میتونید متمایز باشید و خودتون رو به عنوان یک متخصص معرفی کنید. وقتی نقطه مطلوب خودتون که همون موضوع کسب و کارتون هم میشه رو پیدا کنید، فقط یک مرحله دیگه قبل از شروع تولید محتوا وجود داره. اونم اینه که باید یک کاری کنید محتواتون فرق داشته باشه تا بتونید محتوای خودتون رو منحصر به فرد، به یاد موندنی و ارزشمند کنید و یه جورایی امضای کار خودتون رو داشته باشید. راه‌های مختلفی برای این کار وجود داره. بیایید بگیم مثلا نقطه مطلوب شما دکوراسیون منازل و شرکت‌ها هست. برای مشخص کردن تمایز محتوای خودتون میتونید رسانه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و یوتیوب رو بررسی کنید تا ببینید جامعه هدف شما در مورد چه چیزایی صحبت میکنن، چی براشون جذابه. یا حتی مستقیم‌تر هم رفتار کنید. رو در رو ازشون بپرسید، با یه نظرسنجی آنلاین برگزار کنید تا بفهمید مشتریان بالقوه شما دنبال چی هستن. با همین ترفندها هست که میتونید خاص و متمایز باشید. حالا وقتی تمایز محتوای خودتون رو پیدا کردید، باید آماده شید تا تخصص خودتون رو به کار بگیرید. محتوای منحصر به فرد شما باید افرادی رو جذب کنه که به چیزی که شما ارائه میدید علاقه‌مند هستند و دانش و مهارتتون هم باید شما رو تبدیل به کسی کنه که آدما برای اطلاعات و یادگیری بهش مراجعه میکنن و در نهایت منجر به این بشه که مخاطبای شما بیشتر بشن و شما هم یک جایگاه تخصصی پیدا کنید. برای اینکه این اتفاق بیفته باید 3 کار رو انجام بدید. روی جایگاه خودتون تمرکز کنید. دانش و مهارت‌های ویژه‌ای که میتونید ارائه بدید رو برجسته کنید و برای مخاطب مشخص کنید که چه انتظاراتی میتونه داشته باشه و براشون یک چشم‌انداز تعریف کنید. مورد آخری یعنی ساخت یک چشم‌انداز برای مخاطبتون هم چیزیه که میتونید در قالب یک بیانیه بنویسید و با مخاطب به اشتراک بگذارید. به عنوان مثال، دارن روز، بنیانگذار مدرسه عکاسی دیجیتال، بیانیه مشخص و واضحی رو در وبسایت خودش داره و توضیح داده که توی وبسایتش به عکاسای آماتور نکات ساده‌ای رو آموزش میده تا بتونن حداکثر استفاده رو از دوربینشون داشته باشن. شما هم میتونید مثلا توی بیوی اینستاگرامتون راجع به کارتون توضیح بنویسید تا مخاطب بدون انتظار چی رو داشته باشه. محتوای روز بازدید کنندگان سایتش رو جذب کرده و کاری کرده که برای اطلاعات بیشتر برگردن. در نهایت اون به یک منبع مورد تقاضا برای مخاطبای خاص خودش یعنی علاقه‌مندان به عکاسی دیجیتال تبدیل شده. از پلتفرم مناسب برای دستیابی به مخاطبهای خودتون استفاده کنید و با استفاده از یک تقویم محتوا اونها رو حفظ کنید. محتوای مناسب باید مشتری‌ها رو مثل زنبورها به گرده جذب کنه. اما برای اینکه مخاطبای مورد نظر شما اون محتوا رو پیدا کنن به پلتفرم مناسب هم نیاز دارید. پلتفرم انتخابی شما باید یک کانال ارتباطی باشه کاملا متناسب با جامعه هدفتون. کانالی که ارتباط مخاطب رو با محتوای شما آسون کنه. حالا کانال مناسب برای مخاطبای شما چیه؟ یک وبلاگ، یک پادکست یا شاید هم یک کانال یوتیوب، یک وبسایت وردپرس یا یک مجله چاپی؟ اینها سوالاتی هستند که باید از خودتون بپرسید. متیو پاتریک، یوتیوبری که قبلتر اسمش رو بردیم، پلتفرم مناسب برای مخاطبانش رو در یوتیوب پیدا کرد و از اون موقع با سریالی به نام گیم تئوری با یا نظریه بازی به یک شخصیت اینترنتی مشهور تبدیل شد. قبلش این آقا یک بازیگر بیکار با سابقه کار تو حوزه علوم اعصاب بود. پاتریک نقطه مطلوبش این بود: علم، بازیگری و عشقش به بازی‌ها. بنابراین تصمیم گرفت این چیزها رو
با هم ترکیب کنه و یک مجموعه ویدئویی توی یوتیوب بسازه تا به خودش و صنعت سرگرمی ثابت کنه که میتونه مخاطب پیدا کنه و نگهشون داره. و البته موفق هم شد. اون خیلی زود مخاطبا و طرفدارای ثابت و وفاداری رو پیدا کرد که اکثرشون هم جوانای عشق بازی بودن. وقتی پلتفرم‌های مناسب رو پیدا کردین، برای فعال نگه داشتن کانال خودتون به یک تقویم محتوایی نیاز دارین. جذب مخاطب میتونه خیلی سخت و پرچالش باشه. اینجاست که یک تقویم محتوا به کارتون میاد تا بتونید برای مدت طولانی و به طور منظم تو مسیر ارائه محتوای خلاقانه قرار بگیرید. مثلا یک کاری که برای یک روز نگه داشتن کانال خودتون میتونید انجام بدید اینه که نتیجه مورد نظرتون رو از هر محتوایی که دارید تولید میکنید توی این تقویم یادداشت کنید و بعد از تولید محتوا یک تاریخ هم برای بررسی نتایج در نظر بگیرید. اینجوری میتونید اهدافتون رو به طور منظم در تقویم پیگیری کنید. به عنوان مثال ممکنه بخوایم ببینید که آیا محتوای شما بازخورد مناسب رو گرفته یا اینکه در یک دوره زمانی مشخص فروش رو افزایش داده. با پیگیری این فاکتورها میتونید بهتر یاد بگیرید و توی کارتون بهتر بشید. ایمیل، بهینه‌سازی وبسایت برای موتورهای جستجو، SEO و اینفلوئنسرها همگی ابزارهای مهمی برای رشد مخاطبان شما هستند. زمانی که بهترین راه برای دستیابی به جامعه هدف خودتون رو پیدا کردید، کار بعدیتون باید تبدیل اون مخاطبا به مشترکین وفادار باشه. باید به طور مستقیم باهاشون ارتباط بگیرید. راه‌های زیادی برای تماس با مخاطبای مورد نظرتون وجود داره. از جمله رسانه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و توییتر و فیسبوک. اما بهترین روش از طریق ایمیل هست. مشترکین ایمیل از فالوورهای شبکه‌های اجتماعی هم مهمتر هستند. در واقع اگر بخواید فهرستی از مهمترین مخاطبای خودتون درست کنید، اونها جایگاه اول رو میگیرن. برای این مخاطبای سطح بالا شما مثل آدمای دیگه تو قسمت فیت اینستاگرامشون یا آدمای توی بزینسشون نیستین که دنبال جلب توجه باشین. پس باید باهاشون یک ارتباط نزدیکتر هم برقرار کنید. با استفاده از ایمیل کنترل کاملی بر محتوایی که دریافت می‌کنن دارین و میتونین هر زمانی که بخواین دسترسی مستقیم به اونها رو داشته باشین. برای مثال میتونید یک خبرنامه روزانه که محتوای اصلی کار شما رو برجسته میکنه یا یک خبرنامه هفتگی با اطلاعاتی درباره موضوعات هیجان انگیز تو حوزه کاریتون برای اونها ارسال کنید. راه دیگه برای ایجاد یک مخاطب وفادار اینه که مطمئن بشید کسی که متقاضی محتوای شماست اون رو دریافت میکنه. از جمله راه‌های مختلف برای انجام این کار هم بهینه‌سازی خوب برای موتورهای جستجو یا SEO هست. استفاده از تکنیک‌های خوب SEO شانس جذب محتوای شما توسط موتورهای جستجو و در نتیجه جذب افراد بیشتر رو افزایش میده. اگه تو کارتون از SEO استفاده نکنید چه اتفاقی میفته؟ مثلا اگر محتوایی توی حوزه دکوراسیون منزل داشته باشین و کسی در مورد این موضوع توی اینترنت سرچ کنه، موتورهای جستجو محتوای شما رو بین مطالبی که وجود داره قرار نمیده. یا اگر هم قرار بده شانس دیده شدنشون توسط مخاطبا پایینه. اساساً SEO خوب به این معنیه که محتوای خودتون رو با کلمات کلیدی مفید مثل دکوراسیون منزل و دفتر کار و نکات مفید برچسب گذاری کنید و محتواتون رو طوری قالب بندی کنید که موضوع اصلی توش چشمگیر باشه. همچنین میتونید پیوندهای مرتبط به وبسایت‌های دیگه یا همون لینک‌ها رو برای کمک به بالا بردن مطالبتون توی موتورهای جستجو قرار بدید. آخرین راه برای افزایش مخاطب اینه که با اینفلوئنسرها کار کنید. بلاگرها یا سایت‌های رسانه‌ای که مخاطبای مورد نظر شما رو دارن، خودشون یه پا اینفلوئنسر کامل هستن. اونها میتونن با ارسال محتوایی که به وبسایت شما اشاره داره یا به محتوای شما لینک داره بهتون کمک کنن مشترکای بیشتری به دست بیارید.
کسب و کار خود را از طریق تنوع دادن، افزودن کانال‌های ارتباطی جدید و خرید سرمایه‌های محتوایی بهبود دهید. یکی دیگه از نکات کلیدی برای استفاده حداکثری از محتوا تنوع بخشی هست. هدف هم اینه که خودتون رو در جایگاه یک رهبر صنعت قرار بدید که به مخاطبای خودش چیزی بیشتر از یک وبلاگ یا کانال یوتیوب ارائه میده. بنابراین اولین گزینه برای تنوع اضافه کردن کانال‌های مختلفه. اما یادتون باشه تنها زمانی باید کانال دیگه‌ای رو گسترش بدید که اولین کانال شما مخاطبای وفادار خودش رو به دست آورده باشه. خیلی از کارآفرینای موفق محتوا رو به صورت دیجیتالی، چاپی و حضوری با راه اندازی یک وبلاگ، نوشتن کتاب و شرکت کردن تو سخنرانی‌های عمومی ارائه میدن. بنابراین پوشش دادن 2 یا هر 3 این کانال ها میتونه هدف خوبی برای دستیابی باشه. اگر هم میخواید همه چیز رو صرفاً دیجیتالی نگه دارید، یکی دیگه از راه‌های خیلی خوب برای ایجاد تنوع اینه که کانال‌های بیشتری رو به پلتفرم فعلی خودتون اضافه کنید. به عنوان مثال ساخت پادکست در حال حاضر یک روش بسیار مرسومیه برای تنوع دادن به محتوای شما. یا بیاین دوباره مدرسه عکاسی دیجیتال آقای روز رو مورد بررسیمون قرار بدیم. ایشون با اضافه کردن صفحه‌ای که توش فروش تجهیزات عکاسی انجام میشه به وبسایت خودش تنوع داده. حرکات ساده این شکلی واقعا میتونن به شما کمک کنن که به عنوان یک رهبر صنعت به مخاطب شناخته بشین. سومین راه برای ایجاد تنوع خرید یک دارایی محتوایی است. یک سری تولید کننده های محتوا هستند که در حال حاضر پلتفرم و مخاطبایی که شما دنبالشون هستین رو دارن، مثل کسب و کارهای توی اینستاگرام یا وبسایت ها. اگر پول دارید و میخواهید به سرعت پیشرفت کنید و کسب و کارتون رو گسترش بدید، کار منطقی اینه که یک دارایی موجود رو بخرید و مخاطبایی که اونها از قبل جمع کردن رو جذب کنید، نه اینکه یک دارایی جدید رو از پایه بسازید. این کاریه که صاحبان فروشگاه لوازم عکاسی آدوراما انجام دادن. اونها مجله JPG رو زمانی که در شرف ورشکسته شدن بود خریداری کردن و از اونجایی که این مجله 300,000 مشترک فعلی داشت هم یه تنوعی تو کارشون ایجاد کردن و هم کلی مخاطب جدید به دست آوردن. از همون ابتدای کار فرصت‌های زیادی برای کسب درآمد با محتوای خودتون دارید. تا اینجای کار ممکنه فکر کنید همه اینها خوبه، ولی چجوری میتونم این نکات مفید رو به پول تبدیل کنم؟ در حالی که برای هر کسب و کار خوبی باید با حوصله تحقیق بشه و مشخص بشه که مخاطب‌ها دقیقاً چی میخوان و چه نیازهایی دارن، راههایی برای کسب درآمد از همون اول کار هم وجود داره. پس از شروع کار میتونید با روش‌های درآمدی مختلف آزمایش کنید تا بفهمید چه چیزی برای شما درآمدزایه. به عنوان مثال متیو پاتریک که ایده تئوری بازی‌ها رو ساخته، با استفاده از تبلیغات کانال یوتیوبش فوراً تونست درآمد داشته باشه. تو مدرسه عکاسی دیجیتال روز از روش بازاریابی پورسانتی یا همان همکاری در فروش استفاده کرده. حالا این روش چجوری کار میکنه؟ با هدایت کردن مخاطبای روز از طریق لینک‌های مرتبط به وبسایت‌های شرکا بر حسب میزان ترافیکی که براشون ایجاد میشه به مدرسه عکاسی دیجیتال پول پرداخت میکنن. هرچی بیشتر پیش برید راه‌های بیشتری برای کسب درآمد از محتوای خودتون پیدا میکنید. در حالی که اکثر مردم یک یا شاید 2 منبع درآمد دارن، یک کارآفرین موفق میتونه یک پیوندی بین جریان‌های درآمدی خودش ایجاد کنه و این همون چیزیه که ما میخوایم. بنابراین همیشه به دنبال راه‌های اضافی برای کسب درآمد از محتوای خودتون باشید، چه از طریق فروش محتوا به تبلیغ کننده ها یا رسانه های خبری، چه از طریق کسب درآمد از هزینه های اشتراک مجله یا پادکست. همچنین میتونید به سایت های تأمین مالی جمعی مثل کیک استارتر مراجعه کنید تا برای پروژه‌تون پول جمع کنید یا همکاری های متقابل رسانه‌ای مثل برگزاری وبینار یا شرکت کردن در پادکست دیگران رو انجام بدید. مهمترین چیزی که باید یادتون بمونه اینه که همیشه حواس جمع باشید
چون برای کسب درآمد دائما راه‌های جدید و غیر منتظره ظاهر میشن. و فراموش نکنید که به مخاطبای خودتون گوش بدین. فرصت‌ها میتونن از بازخورد یک مشتری یا از کسی که صحبت‌های شما رو در یک ایونت شنیده باشه هم به وجود بیان. همانطور که گفتیم راه‌های زیادی برای کسب درآمد از همون اول کار وجود داره و همینطور که مخاطبای شما رشد میکنن و شما به تنوع دادن و گسترش کار خودتون ادامه میدید، این فرصت‌ها هم بیشتر میشن و هم سودآورتر. سود بالقوه تولید محتوا میتونه خیلی زیاد باشه. درسته که ایجاد مخاطبای وفادار زمان بره، اما با ابزارهای مناسب، استراتژی خوب و محتوای مناسب و درست شدنیه. و زمانی که این کار رو انجام دادید، دارای مورد نیاز هر کسب و کاری رو خواهید داشت. مخاطبان وفادار. خب در انتهای این خلاصه یک مروری می‌کنیم بر آنچه که آقای پلیسی توی این کتاب مطرح کرده. در کل آموزه‌های این کتاب از 6 مرحله تشکیل شده‌اند. علاقه نقطه شروع است. جهت‌یابی محتوا، تأسیس اولین پایگاه جستجو و جذب مخاطب، توسعه کسب و کار و درآمدزایی. 5 مرحله دیگر را تشکیل می‌دهند. کتاب کارخانه محتوا پس از تشریح چیستی محتوا به صحبت درباره چگونگی تاثیرگذاری آن می‌پردازد. سئو از دیگر مباحث مهمی است که در این کتاب مطرح می‌شود. یکی دیگر از موارد حائز اهمیت انتخاب موضوع است. بهترین کار انتخاب موضوعاتی است که بیشتر به آنها پرداخته نشده باشه. تولید محتوا حول محور موضوعات اصیل در موفقیت بیشتری را رقم خواهند زد. این کتاب حین تشریح موارد ذکر شده از شرکت‌های بزرگ و موفق دنیا مثال میزنه تا درک مباحث رو آسان‌تر کنه. اما نکوداشت کتاب کارخانه محتوا رو 2-3 موردش رو برای شما میخونم. کارخانه محتوا کتابی است که از آن میتوان به عنوان نقشه برای دستیابی به موفقیت استفاده کرد. سلی اوشیک از نیویورک تایمز و وال استریت ژورنال. اگر کنجکاوید بدانید چگونه میتوان محتوا را به یک تجارت جدی تبدیل کرد، این کتاب جزئی ترین، صادقانه ترین و مفیدترین راهنمایی است که تاکنون نوشته شده. جی بیر از پرفروشترین نویسندگان مجله نیویورک تایمز. اگر قصد دارید کسب و کاری را راه اندازی کنید اما محصولی جهت ارائه ندارید، نگران نباشید، چرا که این کتاب به شما آموزش می‌دهد که با تمرکز بر نیازهای مخاطب محصول مناسب را بیابید و فروش را رقم بزنید. آن هندلی از پرفروشترین نویسندگان وال استریت ژورنال. اما این کتاب برای کسانی مناسبه که در عصر کنونی میخوان کسب و کار موفقی رو راه بندازن. اما جو پلیسی یک معرفی کوتاه رو در موردش میگم. یکی از برجسته‌ترین متخصصان حوزه بازاریابی محتوایی در سراسر جهان است. او تاکنون 3 شرکت موفق را بنیان نهاده و سمینارهای پرشماری را در راستای آموزش ایده‌های تجاری خویش برپا نموده است. گفتنی است که آثار این نویسنده افتخارات فراوانی از جمله جایزه ایندیپندنت بوک را برایش به ارمغان آوردند. از میان این آثار میتوان به عناوینی چون قدرت محتوا و مدیریت بازاریابی محتوا اشاره کرد. اهداف به شما اجازه میدهند مسیر تغییر را به نفع خودتان کنترل کنید. برایان تریسی. نباید به زیبایی ساختمان نگاه کنید. پیریزی ساختمان است که در آزمون زمان موفق خواهد شد. دیوید آلن کو. چقدر شگفت‌انگیز است که نیازی نیست هیچ کس برای بهبود جهان حتی یک لحظه هم منتظر بماند. آن فرانک. شروع به انجام هر کاری کنید که می توانید یا رویایش را در سر دارید. شجاعت به همراه خود نبوغ، قدرت و جادو را به ارمغان می آورد. گوته. امیدوارم که از این کتاب زیبا لذت برده باشید و اینقدر خوشتون اومده باشه و برای شما کاربردی باشه که حتما برای خودتون تهیه کنید و تا انتها بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.